زینا حالت رو بردی مامان؟ باش خیلی چی کنی تا بیان کنی؟ اخوام یه نه اگر روستری داشته رو من ببین حالا اینا بیه پلاستیک هم خور روستری حواس دادی موقع خواستیم بردارمیش روستری طرف من بتونم پلاستیک من گازل نیم حالا جوش کنم خیلی هم بردارش نه فلاکس آوردم اما رو جوش چه مسافرتی کاری بانه اما با پلاستیک مسافرتی با پلاستیک نه الان هم ریزش کنم بدنگم تو یارا هم مسلمس بانش توجه که اپراتور آسانسورش؟ نه طبقه 6 کره یعنی هم کرد آیی فکر کنم صفحش خرابه خدا آسانسور مشکل نداره این صفحش مشکل گوشیم نه آوردم اپراتور سورمی باش کلید آوردیم کلید اتاقم؟ بله بیا اپراتور خمرن کلا موجهای آبی معذرات منتين ناخذ ماشي ایدی بزنم طبيعي مامان ببین وقتی من میپرمت به بابا ایدی نباید دستشو ول کنی نه جای ببین مامان دیدی اون روز چقدر اذیت شدی؟ دوست داری دوباره اذیت بشی؟ آره؟ یه قربونت نه گفتم من داشتم غذا رو می آوردم پایین به بابا ایدی گفتم مراقبت باشه قرار نیست تو دست بابا ایدی رو ول کنی همیشه باید دستشو نگه داری باشه؟ دکتر بهت گفتی؟ دکتر گفت همیشه با بابا مامان رو جایی برم هیچ وقت دستش رو ول آره بابایی وقتی دور بزن باشه اشتون؟ تو که همی گفتی من رو ببرم موجای آبی من خوردم لنا رو خوردم لنا تموم شد فشار دارون یا براتون؟ نه لنا بابا بابا. خیرون رفت دورده میخوای با من بیای؟ دوست نداری با عمه خیرو بری؟ من فدای تو بشم؟ آره من قربون تو بالم
مامانی نباید گریه کنی بگی دایار وسیله همو بر نداره. دایار بچه کوچولوه باشه؟ بزرگه؟ اندازه کیه؟ ها؟ اندازه توه؟ آره هم میتونه راه بره؟ دایار ما که آدم های دروغگویی نبودیم مامان. که میتونه راه بره دلونه انبر کنه. آفر یادت اومد مامان شعرتون؟ من قربونت برم بخون یه بار دیگه. آره بگو مورچه جونم عیب نداره. اتل متل اومد یکم شفه مورچه پا شکسته زنگون زنون و خسته نمیتونه کار کنه دونه ها رو بر کنه پولونه انبار کنه مورچه جونه. آقا خرگوشه رو بخونیم. یه روز یه آقا رسید به خرگوشه گفت اینجوری بخونم. خرگوشه گفت وایسا من خرگوشه موسا بگو من خرگوشه بی آزارم. پس برو نگاه دوباره شعر یاد شما. همین دوشو برده بیمش یه دکتری. البته دوشو نه یه دستشو بیش برده بیمش دکتر. بعد اوسو درامه رو تمرین تکرار کنیم باش. اصلا راجع به بازی هم یه کاری باید صحبت کنیم که نکنه. یادش نه انگار خوب نه یادش موند. می‌دونی یادش موند. تیکه تیکه یادشونه. درسته نصف با. بلده نصف بلد نیست. مگه نه مامانی؟ شعرات یاد گرفتی؟ آفرین لنا. میخوای بریم یه جای خوشگل تا خیلی بازی کنی. دوست آقا داری؟ دکتر مگه نگفت ببرد آب بازی تو موجای آبی؟ اه؟ گفت اگه چیکار کنی؟ نه اونجا بابا آب سرد نیست اونجا آبش گرمه. دوست داری آب گرم؟ مثل موقعی که میری تو همون آبش گرمه. آره؟ لنا میخوام ببرم شهر بازی. بابا این موقع بی اومده خدا کنی دختر برم. چی خندی؟ چی؟ چی خندی؟ من خندیدم برای چی؟ ذوق تو رو کردم که خندیدم برای چی؟ لنا نگاه کن سرزمین موجهای آبی جدیدترین سرسره‌های روز دنیا در موجهای جدید. سرسره دوست داری؟ کجا؟ سرزمین موجهای آبی کجا؟ جلوتر. چقدر ترافیکه فاطمه. آره شهر بزرگ اینطوریه. خیلی اذیت‌آوره. این همه مسیر اومد ما ترافیکی تو اصلا نیست. حالا خوبه ترافیک بمونه بعد نه حالا من چیزه من نقشه اون جلوتر خیلی ترافیکش سنگین تره. داری یکی باز. یا غذا بخور برم برمونه. بله. غذا بخور مامان غذا بخور. غذا بخور. افتاد. تو اینجا پیشی فقط امه.
ها؟ این چند روز که من چه قسمت سرش هستم فکر کنم راستیم بیا چی مایی؟ چی؟ چی بگیره رسیدی کجا؟ نرسید مجای آب رسیدیم دیگه لنا چه شلوغه رسید Paşa abi. Paşa abi. آیره اپراتو با ایدی برم بوده رنده من بوشم آره Bay bay. له چه؟ اینترنتی بس سلام علیکم لنا لینا خوش گذشته؟ تعریف کن برای بابا کجا رفتیم چیکار کردیم غذا اینم نومد غذا چی بخوریم آبرک باشه تا بیاده ما زینب هم رو اون بخش کودکان میان توی لنان چون لنان میاره و زینب خوش با حضرات و حالا شاید هم دنبالم میگردم بود رسیده چی که دلزان سرم و جان هم هر کنم همش کافانی لنا خوش گذشته؟ چی کار کردی اونجا؟ لینا برای بابا تعریف کن رفتی سوار سرسره رفتی دو آب پاشی کردی کجا؟ یک آب ریخت واسه سرم خب برای بابا تعریف کن دیگه چیکار کردی؟ سرسره هم رفتی؟ سرسره هم رفتی؟ اینم خریدیم بابایی خوشگله لنا اینجا که نمیشه بشینی توش مامان باید تو آب هر وقت رفتی تو آب ببین Dayan bia bia bia
بیا ما خیره ما نه قربونت برم. میخوای در بیای؟ من در بیا آفرین دایره کمیشون نه منه همین سازه نه نمیشه ما این بچه هست نمیشه دایره سلام آره پرنده ها رو دیدی مامان؟ آره دیدم دستت میخواد تو صورت مامانی خب باشه بیا چه؟ چشم الان میاریم روغنم بریزم خدا؟ ولی همین قاطی یه Ja. Ne, برنج. حالا اینا. ظرف می‌خوای؟ ظرف خورد؟ نیستش، ولی خودمون. قاشق سنگار تا بیا. آوردن این برنج. بیا این برای لنا باشه. باش مامان این خوشایی چی میکنه آه، بذار بخوری. ادیسی اونو نم بده ماشاءالله ماشاءالله آروم از فلا بیا پایین آروم بیا پایین هر وقت تشنه شد بگو آب بده آروم بیا پایین تا بده آب بده از سرسره آبی میخوای بیای پایین؟ نه اون سرسره برو نه از این نه از اون کجا؟
از اون برو بالا. وایسا تا برم بالا. وایسا. برم وایسا تا برم بالا. وایسا تا برم بالا. حالا برو بالا. برو. برو بالا. دخترم قویه. دخترم خیلی قویه. وایسا این لحظه اینجا. نفرات درست کنم. آروم بکن. آروم. حواست باشه. هر پیش ما آروم برو بالا. یا دیگه نگاه کن اجازه بده برو بالا. اما انشالله. بابا پسرن چی پسر برو. چی ما؟ چی شد؟ نه از اون طرف بیا پایین بیا تا بریم وسایل زنخانی بریم. فاطمه زنخانی بریم. باش یه وای کردم. تا یه خورده بازی کنم اینجا خطرناکه بس یه بار بدی بالا بس ها؟ ella de cura. چی خواهم باید بگم دو دلم نمیم بگم نگم حالا مطمئن نبیم تا مطمئن تر بگم حالا بعد بتیگم در حد شکی اینه نه حالا تا بعد بتیگم تا مطمئن تر بگم نه حالا انشالله چی چیزی نیست نه حالا بعد بتیگم میخوایم دیگه مسئله رو جمع کنیم اما یدی گفته بیا خب گفته بیا تا بریم ظرف کار رو جمع کنیم یه دونه دیگه میگم چقدر ایدی مطمئنی چقدر شناسیش چقدر شناختش داری واجبی چی مثلا نامم چه یه چلی من ذهنم حسه ولی خود مطمئن نیستم ولی خب نه اتفاق بسته یه چلشی بینم الان مثل الان مثلا زیاد با زینب ایگی خنده بینی مثلا پشت صحنه علا بتیگم او همش هستم مثلا بینی یا تیتو ایگه مثلا زینب فلانه بهمانه نبریمش اینو بعد مثلا بینم پشت صحنه بینم مثلا همیشه با هم میشینن ایگی خنده بینم چه جایی دارم بیا رو سکا بیا جلو بیا رو الان سکو دیشون رو شاید دورموش شاید داشته من با هم نمیتونه حرف بزنم حتی بریم جلوتر یه سه کنیم چون حالا چند باری صحنه ندیدم خواستم بعد نگم شاید نگران بوی ولی خب خواهد بالاخره بدونی شاید بهتر بود شاید هم چیزی نبود ولی خب مشکوکم بهش خب بدونی شاید با هم همچنین شخصا حرف بزنه خب بس یعنی سیچه وقتی تیتنه مثلا اینقدر درمونش بدیگ و اینو چون مثلا ها دیوم هی مگم بوریمش برام میگه نه و فلان و امان تازه هم اولی که نشسته این گو و زینب نمیگم نه نیگه سر از صابمه بعد بایم نیوانیمش خب ما خواهدیگم خب بریم جلوتر بذار جلوتر من هم کشیم ها بیامم خیلی قبل هر یه جواب بسیم خیلی خانچه کنم بعد بریم تیشو باید پشتی بوتایی رو بسیم لازم کم را جلوتر ولی خب خیلی مشکوکی زنه
که چقدر با هم راحتن. کار زینب داشته بس راجب این ثابت که حتما که دیر اومد. ها بیا ماما. نه کار داشته بس خانواده بیا ماما. به نظرت چیزی هسته؟ ها؟ شاید هم چیزی نبون اونم اخوام مثلا منفی گرا نگم. شاید این موضوع خانواده بکنم. نه حالا نظرم حالا ما هم شک دارم ولی خب بازم به نظرم زینه با قضاوت کنیم باید اگر مطمئن بیام الان برخوردم جور دیه چون مطمئن نیستم وقت میخوام یه آب ریزی چی پیش بیارم ولی به ولی نظرم فکر نکنم نه دوراموشه خب بس یعنی چه مثلا دروه جلو تو مثلا وقتی تهمیم همیشه گفت فلانه و امانه خیلی دماش حرف میزنه درامه گو همون شایی که رای میمونم ها درامه گو تیسی چه وزنم ای یادت بود خیره با من اصرار کرده ها دیوم ها خموده خیره بیم با من اصرار کرده بگو خیره با من اصرار کرده بگو یه بی زینب بیار خب واسه بعد نو به ایدی گم ایدی طوری نیست دیون گو نه طوری بعد که یه دفعه تو فیلم میگیری گم ای کتاب زینب بگم بیاد دیون گو نه یعنی چه فلان تعجب که من نیرم و سرم درامه گو با هم مشورت کنیم با ما خواهد گویه بیان گو نه اونطوری با من نگویه بی گم خب باشه معذرت خواه حالا که طوری رو بی دوباره منم مجبور کرد که برام از زینب بگم نیو بعد دوستی که رمش گم نیو زینب درامه گویه که طوری من نیام یا دوباره گناه داره به تا بیاریمش خب ما همین دگانجی شیگم کلن که هر سری یه حرف میزنه مثلا جلوتی اگه زینب فلان که بهمان که الان مثلا که رایمین با هم موقع نیتارستان برم زیاد بالا چون نانه ول بکردیم بی‌ترس کرو همین موجای آبی که رایمین تفریح داخل چه؟ موجای آبی که رایمین جایی داشتن مخصوص کودکان بیاد بعد ما فقط مثلا گم زینب 5 دقیقه زینب بگیرش زینب رایبی خب اصلا کمکم نداید ده ما ای ور او ور بگرد اصلا پیداشم نکردم تا امام سهرا و ایدی گم زینب نیام پیجش هم کم ولی نونم کرده بیام درامه گویا که حوالش بعد گم نیو سفرمون خراب کنه سکه خود اصرار که در صورت که اصلا ایتو نبیدن مثلا تو درامه گو اشتباه کردی و زینب گوی بیو بعد درامه گم بهش گم ده نیو خب و اصلا حالا ایتوی گو اصلا به خدا تعالی من زنده مو نو یه حرفی نه یه جوری بزنم که مثلا تکس بگم وای چقدر خوبی پشت سر بگم پیدا چه دردی کنه یعنی مریه اگه هر حرفی هم که بزنم مریه اصلا ایدین تعجب کنم مثلا مو زینب با یک آجیش اینقدر اصرارم که گفت بیارینیش اصلا زینب هم درامه گفت مو پیل کرا ماشین نارم ایشان ده ماشین و خودتون هستن ده فقط بنزین میزنیم ایدونا مورا فقط یه خرد خوراک میهسته که خرد خوراکش هم با خمونه و اوسه ایدی الکی گنونم دستان خاله در صورت که اصلا ایدی پیله ای سفر نیخواست به همون بابام که خواستم بیان درام بگو او همه پیلی که دوی و همون دزر خب ده هیچی نوی بابام هزینه شده که حتی حالا کارتش هم نشون شدم کارتش هم تیمه این کارت بسون خرجی اصلا ایدی خرجی نکیره که مثلا بگم ها ایدی خرج که دستش تنگ 1000 تومن هم خرج نکردن مثلا الان یکم عصبی و بیام خب ولی از قدیم بابام همیشه یادم داد باید فکر کنی خب درست تصمیم بگیری تهمت به کسی نزنی
اگر بفهمم همچین حرفی درسته یک لحظه هم تمومش میکنم. قرار خب، نیست مصطفی فرستاد زندگی ببینم بعد توی نظرم حالا قضاوت زیام خونیم. من نخواستم بگم ولی گم حداقل وقت بگم که بالاخره یه ذره بیشتر احتیاط کنی، یه ذره حواست بیشتر جمع کنی. اگه ایانم چیزی بوده متوجه بوی. دست در نکنه. حالا گم در جریان بوی. حالا بازم سعی کنی چند روز زیر نظر داشته باش ببینیم چیز مشکوکی نداره یا نه. مثلا لنا همش تیمه. ایدی هم مثلا سی بهانه مختلف مرغ سیان، گوشت سیان بازی نبرم. اونم چه اتفاقی واسه. حالا اگر تو باشون رای اتفاقی دی با من خبر کن. غیر از تو هیچ کسی نه مثلا اگه خود میبینم. و کلا این دگانگیش خیلی سیم مشکوکه ولی نیترم به قاطعیت بگم. آن اشتیاق خودی باید بیشتر حواست جمع کنی. بالاخره شما ما هم یه 2 ساعت 3 ساعته شانم فیلم میگیرم. بقیه‌اش تو دشی تو اصلا خود ایدی با مگو بیارش خب اسی که مثلا هی با مگو خیره هی چند روزه و میگو اگر بدونستم همچین اتفاق خواب ببسته مثلا به نظر اوسا هم چه دی خود رو میگو ما خودمون تناخه میریم ما گوستی چه آوردی شما خودمون تناخه میریم و حالا که بینام رفیقم چند باشه حالا کلا حواس بریم و فلان و اوسا رفیقم چند باشه حالا حواست بیشتر جمع کن تا میتش. خب باش.